چطور شد که شما به فکر تولید شراب افتادید؟ داستانش طولانیه. من والا ما خیلی سال پیش با خانمم رفتیم به شهر تمکلا و توی قسمت وینیارد یه مقداری دور گشتیم، دنبال یه زمین بودیم که یه خونه بسازیم و یه تاکستانی روش باشه و یه جای ییلاقی باشه. یواش یواش از اونجا شروع شد و به اینجایی که امروز شما تشریف آوردید، اونجا رو دیدید، ختم شد. ما در سال 2003 شروع کردیم اونجا زمین خریدن، توی تمکلا، جای بسیار زیبایی. شما تشریف آوردید، دیدید، مناظرش واقعا معرکه است. اولین باری که شراب رو سرو کردیم، شراب فاضلی رو، توی عروسی دختر بزرگم بود در سال 2009 و ما از اونجا از یلدا و نوروز شروع کردیم که امروز بالای 20 رقم شراب داریم و هامج میکنیم، ستایش میکنیم فردوسی، سعدی، حافظ، خیام و در نظر میگیریم که نوروز و بلندروز، جشن تیز، بله، مهرگان و یلدا رو ما جشن میگیریم اونجا و دوستان امریکایی رو داریم بهشون واقعا یاد میدیم که ما شعرامون که بودن، قدمت ما چی هست، شراب تا چند سال توی ایران که حدود 7000 سال قدمت داره. بله. اولین کوزه‌ای که پیدا کردن یا قدیمی ترین کوزه شرابی رو که پیدا کردن بعد از کاربن تست کردن متوجه شدن که 7000 سال قدمتشه و این توی غرب ایران توی یک دهکده به اسم حاجی فیروز پیداش کردن و اینا تمام ثبت شده است. بله. اینه که ما موقعی که به ایران باستان نگاه میکنیم میبینیم شراب و ایران همیشه در دست در دست هم با هم زندگی کردن و لذت بردن از هم دیگه، ایرانی و ایرانی و شراب. ببین، در طول تاریخ وقتی که مثلا به مینیاتورهای ایرانی نگاه میکنید میبینید که پادشاهان همه گلاس شراب دستشونن و میاد و در ایران در قبل از انقلاب شرابهای خوبی تولید میشد که به خارج از کشور میرفت. شراب خلر شیراز که همین شراب شیرازی است که امروز خیال میکنم در استرالیا و در همین شمال کالیفرنیا هم تولید میشه، شما هم تولید میکنید که به نام شراب شیراز معروفه. و همینطور در رضاییه شراب بسیار خوبی داشتیم که تولید میشد، میامد. و شما اولا اجازه بدین که همینطوری که داریم نگاه میکنیم، وقتی که ما آگهی‌های شما رو پخش میکنیم تلفن‌های بسیار داریم که اینجا کجاست و ما بهشون تلفن شما رو میدیم. البته یک کمی راهتون به لس آنجلس دوره ولی واقعا میارزه که یک ساعت رو رانندگی کرد و آمد به اونجا. ببینید جناب کاردان، اگه شما سان فرانسیسکو هم زندگی بکنی بخواید نپاتش ببرید، یک بل. ساعت، یک ساعت و ربع، یک بل. ساعت و نیم فاصله است. وسط شهر که درخت نمی کنه. نمیشه. درسته. اگر هم کسی بخواد بکاره، من سرمایهشو نداشتم که بیام 10-20 ایکار اونجا بخرم و تاکستان درست بکنم. ما اگر شما یه مثلث بکشید از لس آنجلس به پالم سپرینگز به سان دیگو، ما درست وسط این مثلث. بله. ما تا لس آنجلس حدود یک ساعت و یه ربع، یک ساعت و نیم بستگی به ترافیک داره. اورنج کانتی حدود یک ساعت، سان دیگو 75 دقیقه است، ببخشید 45 دقیقه است و از پالم سپرینگ هم 45 دقیقه است. خب در اونجا که ما آمدیم و پذیرایی بسیار خوبی، اول اجازه بدید تشکر کنم از پذیراییتون و غذاهای استثنایی که دارین. غذاهام جزو چیزای استثنایی است، فقط شراب نیست که. بعد دیدیم که چه محل جالبی است. اینجا فقط تاکستان نیست، اینجا فقط تولید شراب نیست، یک جاهای بزرگی است که بسیاری از جلسات، عروسی‌ها، کنفرانس‌ها رو میشه اونجا برگزار کرد. حتی وقتی که ما اومدیم اینجا دیدیم که از کمپانی‌های معروف اتومبیل سازی انفینیتی یاد میکنم اونجا رو از شما گرفته بود، کرایه کرده بود حتماً که بتونه اتومبیل‌هاش رو، تصویرش رو اونجا به ثبت برسونه به خاطر بک‌گراند زیبایی که ساختمان شما داشت. و من همیشه بسیار لذت میبرم. می‌فهمید انفینیتی Q60 که آخرین مدلش هستش از واینری ما لانچش کردن ورلد واید. ما برای دو هفته هر روز رپورترهای مختلفی می اومدن که انفینیتی اینا رو هستشون میکرد
و ما تمام غذا و جا رو براشون آماده کرده بودیم که بیان اونجا و لذت ببرن. یه شراب البته نمیتونستن بنوشن چون باید میروندن. ما اونجا یک ایونت سنتر درست کردیم، یه جایش یه تالار داریم حدود 8000 اسکوئر فوت برای عروسیه. بیرون روی چمن دیدید قسمت عقدکنانش هستش، بله. اتاقهای مختلف هستش برای آماده شدن عروس و داماد و همینطور که خانواده عروس و داماد بتونن بشینن اونجا. و تیستینگ روم ما هستش. تیستینگ روممون ما موقعی که میخواستیم درست بکنیم، این 4000 اسکوئر فوت فقط تیستینگ رومه، اینو به یه صورتی درست کردیم که یه خورده حالت دربسته نباشه. پنجره های مختلف داره، تمام ویوی که منظره که میبینید اونجا. و بله، فرمایشتون کاملا صحیحه. ما اونجا هم کورپرید ایونت زیاد میگیریم، هم عروسی، مهمونی های مختلف. الان برای کریسمس تمام ماه دسامبر من پره هستش، بیشتر روزای هفته و تمام ویکند ها پارتی های مختلف داریم اونجا. خب، برای کورپرید ها اول بیام صحبت شراب بکنیم، بعد بریم به سراغ غذاها که من اونجا بودم و غذاهای مختلفی آوردین و غذاها استثنایی بودن. من خیال میکنم غذاهای ایرانی بودن که شکل ویژه خودشونو داشتن، یعنی اون شکل متعارف رو نداشتن. از غذا بگذاریم، اول به من لیست شرابا رو بگین، اسامی که گذاشتین روی شرابا. ما سلکشن های مختلف داریم، تو هر سلکشنی معمولا 4 تا نگه میداریم. ما مثلا هریتیج داریم. سلکشن هریتیجمون خیام، سعدی، حافظ و فردوسیه. بله. کسی که میادش اونجا شراب فردوسی رو به عنوان مثال که یک کپ فرانک هست، یا خیام ما که کپ سوینیون هست، اینا رو همه رو انتخاب کردم چون من بلندر خودم رو میگم، بلندر یا میکسر یا کسی که شراب ها رو قاطی میکنه و اون پلت رو میگیره، من به اون صورت اینجا کار میکنم. موقعی که شما شراب خیام رو میگیرید و مینوشید، واقعا یه رباعیات تو دستتون لازم دارید و بشینید با این شراب دبش واقعا لذت ببرید، چون هم توی پلتتون، توی بزاقتون باهاتون بهتون لذت میده. همین که موقعی که خیام رو میبینید و با رباعیات میشینید لذت میبرید، اصلا توی دنیای دیگه میرید. علت که ما فردوسی رو مثلا اومدیم کپ فرانک گذاشتیم، فردوسی رو ما اگر فردوسی نداشتیم امروز این زبان رو صحبت نمیکردیم. و به همین دلیل ما اومدیم 4 تا از شعرامون رو انتخاب کردیم که اینها رو ما بهشون میگیم Pillars of the Persian Heritage، یعنی ستونهای اصلیمون بودن. اینها رو هر کدومش رو یک شراب واقعا دپشی رو انتخاب کردیم، انگور خوبی رو، که اینها رو به اسم فردوسی و سعدی و حافظ و خیام درست کردیم. دوستان اروپایی، امریکایی که تشریف میارن اونجا تعجب میکنن که چرا اسمش خیامه. و تمام واین ادوکیترهای ما که اونجا هستن برای سروتون میکنن، بهتون توضیح میدن که چرا خیام و کی بوده خیام و چرا این اسم رو ما روی این شراب گذاشتیم. خب اسامی دیگه هم داریم مثل یلدا و... ما یلدا داریم، مهرگان داریم و هر کدوم اینا رو اگه شما ملاحظه بفرمایید من میتونم. مثلا یلدای ما درخت انار روشه، چون میوه انار میذارن اونجا. شما مهرگان ما رو که نگاه بکنید، تو بک‌گراند لیبلش تمام دونه های گندمه برای هاروست. بلند روزمون سانفلاوره، نوروزمون اون هایسینه، اون سمبولیست که قشنگ شما بو میکنید. و من موقعی که اینا رو بلندشون میکنم، به صورتی اینا رو میارم پلای همدیگه که شما موقعی که اون بهار رو میتونید توی این نوروز واقعا بو کنید، بعد میلش بکنید و همون تیست رو بگیرید، اون براتون یه نوستالژی به خصوصی داره. من میخوام یه شراب پیشنهاد کنم بهتون. خواهش. یک نام برای یه شراب، یک شرابی تولید کنید به نام کوروش. کوروش، شاه بزرگ. بله، کسی که دنیا میشناستیش. سایرس دی گریت. چند روز پیش 7 آبان روز کوروش بود و
هزاران نفر، ده ها هزار نفر در اطراف آرامگاهش رفتن و اونجا از میهنشون و از پادشاهشون گفتن. یه فکری برای کوروش بکنیم. چشم. حتما. و به زودی شراب کوروش رو داشته باشیم. بیایم به طرف غذاهای شما. غذاهای شما یک فسنجون ویژه خوردیم که من بهش میگم Persian Fusion. خب کاری که ما کردیم، من حالا مثلا از آبگوشت براتون شروع کنم. خب. من یه مدت زیادی انگلیس زندگی میکردم و اونجا یه چیزایی بودش به اسم کورنیش پستی به. که توش گوشت و سیب زمینی و اینا بودش. اینجا بهش میگن امپنادا. ما کاری که اومدیم کردیم، من همون آبگوشت رو با همون طعم و با همون مزه و با همون بو درست میکنم، تمام ادویه های ایرانی و گوشت وقتی میکوبیمش، این رو میذاریمش توی یه پستی که مثل نونیست که شما میبگیرین لقمه رو ما درسته براتون درست کردیم و اینها رو مثل امپنادایی که اینجا بهش میگن، اینا رو بیک میکنیم و یه مقدار کوچولوی براتون تیلیت میذاریم، یه کوچولو براتون پیاز ترشی و یه مقدار کوچولوی هم ماست و خیار. این رو دو تا چالش من داشتم اینجا. یکی این بودش که امریکایی‌ها زیاد لم نمیخورن، بره نمیخورن. یکی این که چجوری من بیام آبگوش رو لانسه بکنم به دوستان خارجی که یه حالتی داشته باشه بتونن باهاش سنخیت داشته باشن و امپنادا رو باهاش سنخیت دارن. بله. کار دیگه ای که کردیم، اومدیم یکی از رسیپی‌هایی که من درست کردم بهش میگم پنار. که این هم یه واژه جدیده تو زبان فارسی، پنیر و انار. پنیر و انار، بله. بله. و موقعی که ما دو تا پنیر رو با گردو و با کارملایزانیان با ادویه های مختلف اینو قاطی میکنیم، بیکش میکنیم، روش عصاره انار رو میریزیم، کانسنتریت انار رو میریزیم و این پرفروشترین غذای ماست. بابا جون کباب که اونجا درست کردم، بابا جون، بچه های من به من میشه میگفتم بابا جون، نوه هام حالا به میگن بابا جون. اینه که اصلا اون کیچنمون رو من اسمشو گذاشتم بابا جون، چون من خیلی فودی هم، من خیلی دوست دارم غذا درست کنم و موقعی که شما غذایی که با پلت من درست در میادش، با بزاق من جور میاد، با شرابی که با بزاق من جور در میاد با هم اکسپریانسش بکنین، پرش بکنین، این واقعا همون اکسپریانسیست که من میخوام. خب شما بیایم سر فسنجون، پیتزای فسنجون. فسنجون ما اولا تمام پیتزاهامون، ما میگیم فلات برد اونجا بهش، نون بربری ما داریم اونجا. منتها نون بربری یکم کلوفت بود، ما اومدیم چون تمام اینا تو این هست درست میشه، اومدیم اینو نازکترش کردیم و نون بربری رو با همون مزه نون بربری درست کردیم. خورشت فسنجونو که من درست میکنم، اینو ما میذاریم روش و بیکش میکنیم و میاریم برای دوستان عزیز مثل خودتون و روش یه عصاره ماست میریزیم با دونه های انار. بسیار عالی. پس هم غذا شد و هم شراب شد. خوشا که شراب است و کباب است و رباب است و همه اینها باید باشه. حالا به ما بگین که فرمودین برای ایام کریسمس و ژانویه و اینا مراسم ویژه‌ای دارین، ولی از همین الان فکری برای نوروز کردین یا نه؟ ما هر سال نوروز رو جشن میگیریم. من قبل از اینکه واینریم باز بشه، چون اینجا حدود 10 سال و نیم طول کشیدش از روزی که ما زمین رو خریدیم تا روزی که درش رو باز کردیم، ساختمانش 11 ماه بود، ولی تمام لایسنسینگش و اونجا درست کردنش و درخت کاشتنش و اینها تا امروز حدود 10 سال و نیم طول کشته. ما حتی موقعی که توی اولتان تمکیلا، چون تمکیلا یه شهر تاریخیه، 154-5 سالشه، برای کالیفرنیا خیلی قدیمیه، برای آمریکا خیلیه، آمریکا خودش 200 و چند ساله است. بله. موقعی که ما حتی این واینری رو نداشتیم و این توی پروژه بودش، تیستینگ روم اون توی اولتام بودش که هنوز هم هست، حتی اون موقعی که این تیستینگ روم کوچولو رو داشتیم، هر نوروز، هر بلندروز، هر هاروست و هر یلدا رو ما اونجا جشن میگیریم. من میخوام اگر فرصتی بشه از بسیاری از دوستانمون دعوت بکنم که با ما بیان همه و نوروز رو در خدمت شما باشیم. البته روزهای دیگه میایم تا نوروز رو که نوروز رو اونجا باشیم. خب به من بفرمایید که
اون چرا که اونجا من میبینم چه از نظر اسامی غذاها چه اسامی شرابها همه ایرانی است و من وقتی که اونجا بودم دیدم که آمریکایی‌های بسیار اونجا هستن که آمدن هم عضو شما هستن هم کسانی که برای باز عکس العمل اونا در مقابل این نام‌های ایرانی چیه؟ من حدود اگر بگم 99.5% مشتری‌هام آمریکایی هستن یا خارجی هستن و چون هنوز دوستان ایرانی اونقدر نمیدونن و نمیشناسن ما رو، ما تنها واینری جنوب کالیفرنیا هستیم. در شمال کالیفرنیا آقای دارش خالدی تشریف دارن اونجا که یه واینری دارن، ولی در جنوب کالیفرنیا فقط ما هستیم. موقعی که دوستان خارجی میان اونجا و ما براشون توجیه میکنیم، اتفاقا اینها تشنه تاریخ هستن، تشنه این هستن که یاد بگیرن. اولا بزرگترین تجربی که دارن اینه که تو اگه ایرانی هستی چطور شراب، مگه این دوتا با هم دیگه؟ و من موقعی که قدمت شراب رو با ایران رو براشون توجیه میکنم، چه من چه وان ایژوکیترامون، اینا واقعا همینجور دهنشون باز میمونه و دوست دارن بشنون. خیلی هاشون به من گفتن موقعی که شرابخانه های دیگه میرن، واینری های دیگه میرن، از راه که میرسن یه شراب براشون میریزن، میگن تیستش بکن، میره سرور برمیگرده 10 دقیقه بعدش میگه Are you ready for your next one؟ یکی دیگه میریزه. حالا این مکتش میارن، ما همه رو باشون صحبت میکنیم. موقعی که میخوایم نوروز رو براشون بریزیم بهشون میگیم که این ورنال ایکوناکسه، موقعی که یعنی شروع بهاره، با اون کلمه وقتی که شروع میکنن، موقعی که اینو بو میکنن بهشون میگیم هایسین رو ببینید، یا بوی این میوه های سنگی که ما بهش میگیم میوه های سنگی، مثل هلو که یه هسته بزرگ داره، اونا رو وقتی بو میکنن و لذت بهار رو واقعا حس میکنن، بعد خیلی مشتاق میشه و بیشتر و بیشتر و بیشتر و بیشتر. ما خیلی از کمپتیشن ها شرکت کردیم، هم توی امریکا هم خارج از امریکا، حتی مثلا کبمون، کب سوینیونمون که ما بهش میگیم خیام، اون رو به کب سوسایتی پاریس فرستادیم و بلایند تیستینگ روش سیلور گرفتیم. بحبه. توی امریکا تا 98 پوینت ما گرفتیم روی شراب های مختلفمون در جاهای مختلف. اول شدیم، دوم شدیم، سوم شدیم، هیچ کاری با همون نداشتن. این سالیان خیلی قشنگی بوده و من واقعا موقعی که خودم رو خب بازنشست کردم از کار، من دیجاب داشتم، کار روزانه داشتم و واقعا تصمیم گرفتم که اینجا رو شروع بکنم، این یه پروسس خیلی بزرگی بود، طولانی بود که عرض کردم خدمتون از 10 سال 12 سال پیش شروع شد، ولی از 3.5 سال پیش من و خانمم هم حتی موف کردیم به تمکلا، دختر بزرگم، دوتا نوه هام و دامادم، اینا همه اونجا هستن، دوتا بچه دیگه هم توی اله و اورنج کانتی و خوبه که نزدیکن دور هم جمع میشیم. بسیار عالی. بسیار. یه سوال کوچیک دارم که بعد میخوام یه نگاهی بکنیم در آخر برنامه به مناظری از این جای ویژه‌ای که شما درست کردین. درخت مو، درخت تاک، انگور چقدر وقت طول میکشه تا به محصول برسه؟ من قرمز هام رو تا هاروست 4 ما بهش میگیم، چون معمولا شما موقعی که اینا رو میکارید توی می و جون هستش. سپتامبر اول رو بهش میگن هاروست اول. خیلی ها هاروست سوم شروع میکنن بهره برداری کردن. ما تمام قرمزایی که کاشتیم تا سومی رو هم انداختیم، یعنی بر نداشتیم. نه تنها پول دستمون نیامد، پول دادیم که اینا رو بندازن روی زمین، چون میخواستم ساقه های مقداری بیشتر پرورده بشه و به قول معروف میگن دراز مدت بهرش خیلی بهتره. و ما از 4 سال شروع کردیم بهره برداری کردن و هاروستمون رو شروع کردیم. ما اولین هاروستی که شروع کردیم 2006 بود. اون موقع از وینیاردهای مختلف توی تمکلا می‌خریدم. امروز خودمون خیلی که 45 ایکر هم یا خودمون داریم یا اینکه لونگ لیست داریم روش که زیر تسلط ما است و یه مقداری دوستان همشهری اونجا هستن که
اونها میکارن ولی محصولاتشون رو به ما میفروشن فقط. ما در سال حدود 15,000 کیس درست میکنیم، 180,000 تا بطری و ممبرشیپ داریم. ممبرشیپمون مجانیه، دوستان اونجا فقط اسم مینویسن و 20% تخفیف میگیرن، ولی تا 3 تا شیپمنت باید، یعنی 6 تا بطری، 6 تا بطری هم من فکر میکنم تو خونه ما نصف ماه تموم میشه، بقیه رو نمیدونم. بسیار ممنون. با یک ایرانی موفق صحبت کردیم، آقای بیژن فاضلی که در کار واین هستن، شراب. اصلا فکرشون رو میکردیم ایرانی ها بیان تو کار شراب و این همه موفق باشن. من ازشون خداحافظی میکنم، باشون بدرود میگم و از شما دعوت میکنم که در آخر برنامه نگاهی بکنید به این ساختمان ها و مناظر زیبایی که آقای به همت آقای بیژن فاضلی درست شده و حتما سری بزنید و از شراب های ناب اونجا استفاده بکنید. با درود بسیار، با تشکرهای فاضلی، ممنون، شب ها و روزهای خوبی برای همه آرزو میکنم. فردوسی، حافظ، خیام، سعدی، شیراز، مهرگان، یلدا، نوروز و بلندروز و ده ها نام افتخار آفرین ایرانی که برای شراب‌های استثنایی در فاضلی سلرز واینری عرضه می‌شود. فضای زیبا و دیدنی در جنوب کالیفرنیا با غذاهای استثنایی. سالن‌های متعدد برای گردهمایی‌ها، عروسی‌ها و میهمانی‌ها. اینجا یکی از دیدنی‌ترین و زیباترین واینری‌هایی است که با سلیقه و احترام به فرهنگ ایران به وجود آمده. فاضلی سلرز واینری، 951 303 3366.